تصور کنید دنیای که در آن کوهانا فقط سنگ بلکه خدایان هستند، جایی که تلانا پول بلکه ارق خورشید است و در آن یک قبیله کوچک گمشده در یک درها مرتفع آن موفق میشود در کمتر از یک قرن بزرگترین امپراتوریای را بسازد که نیمکره غربی تاکنون دیده است. این یک افسانه فانتزی نیست، این داستان تاوانتینسویو امپراتوری اینکا است. تمدنی کا گرانش آب و هوا و عمودیت را به چالش کشید تا بیش از 12 میلیون نفر را تحت یک فرمان واحد متحد کند. از کلمبیای قانونی تا مرکز شیلی امتداد یافت و از میان کلهای برفی شش قشور مدرن عبور کرد. لایک کنید، سابسکرایب کنید و به اشتراک بگذارید. بیایید شروع کنیم. همو چیز با یک اسطوره پیدایش آغاز میں شود که در آبهای دریاچه تیتیکاکا تنین انداز است. طبق سنت انتی خدای خورشید پسران شمان کو کاپاک و ماما اوکلو را فرستاد تا انسان هایی راکا مانند حیوانات در غارها زندگی می کردند متمدن سازند. او یک اسای طلائی به آنها داد و فرمانی صادر کرد. هر جا که اسا بدون زحمت در زمین فرو رفت باید مرکز جهان را تأسیس کنند. پس از جستجوی طولانی اسا در خاک حاصل خیز در کوسکو نابدید شد. در آنجا در میان کوههای مقدس شهری متولد شد که ناف جهان خواهد بود. اما برای قرنها اینکا تنها یک رهبری محلی کوچک بودند و دائما برای آب و زمین با قبایل همسایه بسیار قدرتمندتر مانند چانکاهای وحشی مبارزه می کردند. لحظهایی که تاریخ جهان را تغییر داد در سال 1438 رخ داد. چانکاسوها کنفدراسیونی از جنگجویان وحشی کوسکو را محاصره کردند. بادشاہ پیر اینکا و وارث او فرار کردند و شهر را از دست رفته اعلام کردند. با این حال شاهزاده جوانی بهی نام کوسی یوپانکی از تسلیم شدن خودداری کرد. افسانوها میگویند که یس شاهزاده چنان بزرگ بود که سنگهای میدان جنگ به سربازان سنگی تبدیل شدند تا در کنار آب جنگند. شاهزاده نه تنها چانکاسوها را شکست داد بلکه خود را با نام جدیدی تاجگذاری کرد. پاچا کوتک که در زبان کچوا به معنی کسی کا جهان را متحول میکند است. پاچا کوتک معمار واقعی امپراتوری بود او تنها بهی پیروزی در نبردها بسنده نکرد او واقعیت را بازتراحی کرد. او اسکندر مقدونی قارو آمریکا بود یک نابغه نظامی و اداری که فهمید برای حفظ یک امپراتوری زور کافی نیست، سازماندهی لازم است. تحت فرمان او کوسکو از یک دهقده گلی به یک شهر امپراتوری از سنگ سیقلی تبدیل شد که به شکل یک پوما مقدس تراحی شده بود. او زبان کچوا را به عنوان زبان رسمی تأسیس کرد او سیستمی از جادها را تراحی کرد که 4 گوشه جهان شناختو شده را به هم متصل میکرد و تاوانتینسویو قلمرو 4 منطقه را ایجاد کرد. اما ظهور انکاها تنها یک فتح خونین نبود. پاچاکوتک و جانشینان او مانند توپاک یوپانکی و هواینا کاپاک دیپلماسی هدیه را کامل کردند. قبل از حمله به یک قوم سفرائی را با پارچه های ظریف ویکونیا طلا و غزا می فرستادند. آنها پیشنهاد می دادند که داوطلبان به امپراتوری بپیوندند. اگر قبول می کردند رئیس محلی قدرت خود را تحت فرمان اینکا حفظ می کرد. اگر امتناع می کردند ارتش اینکا منضبط ترین ارتش قاره آنها را از نقشه محو می کرد. این گسترش چنان سریع بود که تنها در 10 نسل اینکاها قلمرو خود را 100 برابر افزایش دادند و فرهنگهای هزاران ساله مانند چیمو در ساحل یا قلمروهای آیمارا در فلات مرتفع را جذب کردند. جغرافیایی که آنها بر آن تسلط داشتند یکی از افراطی ترین های سیاره است. آن 1000 از پرتگاه بیابان های ساحلی و جنگل های غیر قابل نفوذ است. برای اینکاها طبیعت یک مانع نبود بلکه یک متحد مقدس بود. آنها ریز اقلیم ها را درک کردند و کشاورزی چنان پیشرفت های را توسعه دادند که می توانستند در جایی که امروز به سختی الف هرز زنده می ماند مازاد غذا تولید کنند. این توانایی برای تغذیه میلیون ها نفر راز واقعی قدرت آنها بود. قومی که شکمش سیر باشد شورش نمیکند و اینکاها اطمینان حاصل کردند که هیچ کس در قلمرو آنها گرس نماند. پاچاکوتک همچنین دین دولتی متمرکز بر خورشید را پایه‌گذاری کرد. اینکا تنها یک پادشاه نبود او ساپا اینکا تنها اینکا پسر مستقیم خورشید و واسطه بین خدایان و انسانها بود. قدرت او مطلق بود زیرا الهی بود. هنگامی که اینکا راه میرفت زمین می لرزید. هنگامی که صحبت میکرد کلام او قانون کی هانی بود. با این حال این قدرت با بار سنگینی همراه بود. اینکا باید تعادل جهان را از طریق آیین های پیچیده و مراقبت از مردم خود حفظ میکرد. بنابراین
فرزندان خورشید از یک قبیله کوچک به صاحبان آند تبدیل شدند. اما سازماند هی چنین قلمرو وسیع بدون داشتن اسم، بدون دانستن آهن و بدون یک سیستم نوشتاری مانند روپایی ها نیازمند یک فناوری متفاوت بود، یک فناوری سازماندهی که امروز نیز باستان شناسان را شغفت زده میکند. آنها در شرف ایجاد جامعه های بودند که در آن زمان با گره شمرده میشد و سنگها از ابدیت سخن میگفتند. تاوانتینسوی و بهمانای مدرن یک کشور نبود، بلکه یک ارگانیسم زنده بود که با دقت یک ساعد کار میکرد. خود نام همو چیز را میگوید. تهوى بهمانای چهار و سویو بهمانای منطقه است. این چهار بخش چنچایسویو، قویاسویو، آنتیسویو و کانتیسویو در میدان اصلی کو اس کو همگرا میشدند و نشان میدادند که برای انکاها سیاست و هندسه مقدس یکی بودند. اما چگونه آنها توانستند قلمروی به وسعت بیش از 2 میلیون کیلومتر مربع را بدون داشتن یک سیستم نوشتاری الفبایی کنترل کنند. پاسخ در یکی از جذابترین ابزارهای تاریخ نفته است کویپو. یک کویپو یک کامپیوتر از تنابها و گرهها بود. از طریق رنگهای مختلف، انواع پشم و موقعیتهای گرهها متخصصانی به نام کویپو کامای وقت میتوانستند مطلقاً همه چیز را ثبت کنند. از مقدار زرد در یک انبار تا تعداد تولدها در یک روستای دور افتاده. از طریق سرشماری های نظامی و وقایانگاری های تاریخی. این یک زبان لمسی و بصری بود که به حساب انکا اجازه میداد یک رادیوگرافی دقیق از امپراتوری خود در زمان واقعی داشته باشد. به لطف این سیستم دولت دقیقاً میدانست که کجا غزا کم است و کجا نیروی کار اضافی وجود دارد که امکان توزیع مجدد منابعی را فراهم میکرد که از قحطی جلوگیری میکرد. مفقیتی که تعداد کمی از امپراتوری های اروپایی آن زمان میتوانستند به آن افتخار کنند. اساس این کارایی سیستم اجتماعی آیو بود. آیو یک جامعه بود که با پیونده های خویشاوندی متحد شده بود و زمین را به صورت جمعی کار میکرد. تحت این مدل مالکیت خصوصی به شکلی که امروز میفهمیم وجود نداشت. زمین متعلق به اینکا بود، اما برای معیشت در اختیار خانواده ها قرار میگرفت. در عوض شهروندان بزرگسال میتا را انجام میدادند. یک مالیات به شکل کار، برخی پلمه ساختند، برخی در معادن کار میکردند و برخی در ارتش خدمت میکردند. این تبادل انرژی انسانی برای حفاظت و غذا جامعه های بدون پول ایجاد کرد، جایی که ارزش واقعی زمان و تلاش مشترک بود. برای اینکه این سیستم کار کند ارتباطات باید سریع می بود. به همین دلیل اینکه قاپاک نیان را ساختند. یک شب که جاده های بیش از 30,000 کیلومتری که از کوه بالا میرفت و از بیابانها عبور میکرد. برای انتقال پیامها از طریق این هزارتو آنها چاسکیها را ایجاد کردند. دوندگان نخبه جوان که از طریق یک سیستم پست کار میکردند. یک چاسکی با حداکثر سرعت کا یک تامبو، یک ایستگاه استراحت میدوید، جایی که پیام یا کویپو را به دونده وادی تحویل میداد. گفتو میشود که این سیستم آنقدر سریع بود که اینکا میتوانست ماهی تازه آورده شده از ساحل را در کمتر از 24 ساعت در آند بخورد. اما کنترل تنها لجستیکی نبود بلکه جمعیتی نیز بود. اینکا از تکنیکی به نام میتیما استفاده میکردند. هنگامی که یک قوم شورشی را فتح میکردند، گروهای کاملی از مردم را به مناطق دور افتاده و صلح‌آمیز منتقل میکردند و جای آنها را با وفاداران به امپراتوری پر میکردند. این نه تنها برای جلوگیری از شورش ها بود بلکه برای گسترش فرهنگ، دین خورشید و زبان کچوا در سراسر قاره بود. کچوا به زبان مشترک آند تبدیل شد و به ساکن شمال اکوادور اجازه میداد تا ساکن مرکز آرژانتین ارتباط برقرار کند. اقتصاد اینکا در اصل یک سیستم ذخیره سازی انبوه بود. آنها هزاران کولکا، انبارهای دایرهای سنگی در مکانهای بلند و تهویه دار ساختند تا غذا را برای سالها حفظ کنند. اگر منطقه دچار خشکسالی میشد، اینکا دستور میداد کولکاها باز شوند تا مردم تغذیه شوند. این مفهوم تقابل اساس قرارداد اجتماعی بود. مردم برای اینکا کار میکردند زیرا اینکا تأمین کننده بزرگ و ضامن نظم کی هانی بود. با این حال حکومت بر امپراتوریای به این بزرگی بر یکی از ناهموارترین جغرافیای جهان نیازمند چیزی بیش از گرها و جاده ها بود. نیازمند مهندسیای بود که شبیه کار خدایان به نظر میرسید. اینکا در شرف ساختن دیوارهایی بودند که زمین لرزه ها را به چالش میکشیدند و شهرهایی که ابرها را لمس میکردند و یک اثر سنگی به جا میگذاشتند که نه زمان و نه فاتحان میتوانستند آن را پاک کنند.
ما هنگامی که کاوشگران مدرن در مقابل دیوارهای ساکسای وامان میایستند یا به سلویت ماچو پیچو مینگرند همیشه همان سوال مطرح میشود چگونه انکار را کردند انکاها آهن را نمیشناختند از چرخ برای حمل و نقل بار استفاده نمی کردند و حیوانات کشنده مانند گاو یا اسب نداشتند با این حال آنها به کمالی در تراشیدن سنگ دست یافتند که تقریبا از هر تمدن دیگری در دوران باستان پیشی میگیرد تکنیک آنها معروف به معماری سنگی شامل اتصال بلوکهای سنگی چند تنیبا چنان دقتی بود که قرار دادن تیغ اصلاح بین آنها غیر ممکن است آنها از ملات یا سیمان استفاده نمی کردند سنگها تنها با نیروی گرانش و یک طرح اتصال صحبادی که آنها را عملا تخریب ناپذیر میکند به هم متصل میماندند نابغه واقعی مهندسی ان کا نہ تنها زیبایی شناختی بلکہ زد زلزلہ نیز بود آند یکی از مناطق با بیشترین فعالیت لرزهای در سیاره است انکاها فهمیدند که یک ساختار سخت با زمین لرزه میشکند بنابراین دیوارهای خود را با شیب کمی به سمت داخل و با سنگهایی با زوایای متعدد طراحی کردند که میتوانند در طول زلزله برقصند هنگامی که زمین می لرزد سنگها کمی حرکت میکنند و سپس دقیقاً در جای اصلی خود قرار میگیرند در حالی که معابد استعماری اسپانیا بارها و بارها فرو ریختند دیوارهای انکا به حرکت ماندند و طبیعت را با یک فناوری ثبات به چالش کشیدند که امروز نیز مهندسان سازه را شگفت زده میکند اما بزرگترین چالش تنها ساخت و ساز نبود بلکه بقادر عمودیت بود برای تغذیه جمعیتی که در قلمروی که به سختی درهای مسطح وجود دارد از رشد بازن میماند اینکاها آندنها یا تراسهای کشاورزی را اختراع کردند آنها کوههای کامل را به پلکانهای گلپی کر کشت تبدیل کردند این آندنها پلهای سادهای از خاک نبودند آنها کارهای پیچیده مهندسی هیدرولیک بودند هر تراس دارای لایحه‌های از سنگ درشت ماسو و خاک حاصل خیز بود تا امکان زهکشی را فراهم کند و از فرسایش کوه توسط بارانهای سیلاسا جلوگیری کند علاوه بر این دیوارهای سنگی آندنها گرمای خورشید را در طول روز جذب میکردند و در شب آن را آزاد میکردند و رضا اقلیم‌هایی ایجاد میکردند که امکان کشت زرد و سیبزمینی را در ارتفاعاتی که معمولاً هیچ چیز رشد نمیکرد فراهم میکرد ماچو پیچو شهر در ابرها نمونه حداکثر این هماهنگی بین انسان و محیط است این شهر که بر روی یک خط راست باریک بین دو قلعه مقدس ساخته شده یک معجزه و مدیریت آبست مهندسان این کا یک سیستم کانال های سنگی طراحی کردند که آب را از چشمه های طبیعی به سراسر شهر می آورد و شانزده چشمه متوالی را تغذیه می کرد اما چشمگیرترین چیزی است که دیده نمیشود بیش از 60% ساخت و ساز ماچو پیچو زیرزمینی است این شامل پایه های عمیق و سیستم های زهکشی عظیمی است که به شهر اجازه داده است پس از 5 قرن باران های آمازون از کوه پایین نیفتد مرکز مانوی این مهندسی کوریکانچا معبد خورشید در کوسکو بود وقایانگاران میگویند که هنگامی که اسپانیایی ها رسیدند دیوارهای معبد با بیش از 700 ورقه و طلای خالص هر قدام 2 کیلو پوشیده و شده بود در باغ داخلیان ماکتوهای از زرت لاما و چوپانان کاملا از طلا و نقره ساخته و شده بود برای انکاها زیبایی سنگ سیقلی و درخشش طلا رهایی برای احترام به کمال خلقتی بود طلا یک ذخیره ارزش اقتصادی نبود بلکه تجسم فیزیکی نور خورشید بود که در زمین به دام افتاده بود علاوه بر دیوارها و معابد انکاها بر پرتگاها از طریق پلهای معلق تسلط داشتند با استفاده از الیاف ایچو کهپونا که با نیروی باورن کردنی بافته شده بود پلهای به طول بیش از 40 متر ساختند که از رودخانه های پراب عبور می کردند این پلها چنان حیاتی بودند که نگهداری آنها یک وظیفه مقدس می بود آنها هر سال در مراسم آینی بازسازی میشدند بدون این پلها حرکت ارتشها و چاسکیها در قاپاک نیان غیر ممکن میشد و امپراتوری توسط پرتگاه های آند قطع میشد مهندسی انکا به دنبال تسلط بر طبیعت نبود بلکه به دنبال ادغام در آن بود آنها کوها را قطع نمی کردند آنها را مجسمه سازی می کردند آنها رودخانه ها را به صورت تهاجمی منحرف نمی کردند آنها را هدایت می کردند این جهان بینی که در آن سنگ زندگی داشت و کوها موجودات آگاهی بودند امکان ایجاد یک منظر فرهنگی منحصر به فرد در جهان را فراهم کرد اما تمام این ساختار فیزیکی و اداری به یک شخصیت مرکزی وابسته بود مردی که به عنوان یک خدا بر روی زمین دیده میشد و اراده و کوها را حرکت میداد ساپا انکا لایک کنید سابسکرایب کنید و به اشتراک بگذارید تا دفعه بعد
لو در قلب تاوان تنسویو یک مرد عادی حکومت نمی کرد بلکہ ہو یک خدای زندہ بود صافا انکا تنہا انکا پسر مستقیم خورشید تجسم نور بر روی زمین و محوری بود کہ تمام جہان آند بہی دور آن میچر خید قدرت او چنان مطلق بود کہ ہیچ کس نمیتوانست مستقیما بہی چشمان او نگاہ کند و رعایائے او باید با پائے برہن ہو و با حمل یک بار کوچک بر پشت خود بہی نشان ہو فروتنی بہ او نزدیک مشدند برائے مردم این کا یک مدیر زمین نبود بلکہ ہو زامن این بود کہ خورشید ہر صبح طلوع کند و باران بہ موقع بر مزار ببارد زندگی ساپا این کا در و ہاتھو یک شکوہ عرفانی بود او بہترین پارچہ ہائی پشم ویکونیا رادر جہان میں پوشید چنان ظریف کا فقط یک بار از آنها استفادو میکرد و سپس بہ صورت آئینی سوزاندہ مشدند تا ہیچ کس دیگری نتواند آنها را لمسکند غذا ہائے او از تمام گوشہ ہائے امپراتوری آوردہ میشد و در ظروف تلا و نقرہ سرو میشد اما جذابترین چیز در مورد تیوکراسی انکا رابطو انبا مرگ بود انکہا اعتقاد نداشتند کے قدرت یک بادشاہ با آخری نفس او بہ پایان میرسد ہنگامی کہ یک ساپا انکا میمرد جسد او با استفادہ اس تکنیک ہائے مخفی کہ ظاہر تقریباً واقعی اور برائے قرنہا حفظ میں کردند مومیائی میں شد ان مومیائی ہائے سلطنتی بہ نام مالکیس ہم چنان فعالانو در زندگی سیاسی کوس کو شرکت میں کردند با آنہا توری رفتار میشد کہ انگار زندہ ہستند خدمت کارانی داشتند کہ آنہا راباد میں ازدند غزا و نوشیدنی بھی آنہا سرو میشد و در طول جشنہائی مقدس مانند انتی رائمی در مراسم مذہبی بیرون آوردہ میشدند باورن کردنی ترین چیز اینست کہ مومیائی ہا تمام دارائی ہا و زمین ہائے خود را حفظ میں کردند ہر اینکائی درگزشتو یک پاناکا یا سلسلہ سلطنتی تشکیل میداد کے سروت اور مدیریت میں کرد ان امر اینکائی جدید را مجبور میں کرد کے سرزمین ہائے جدیدی را فتح کند زیرا زمین ہائے سلف خود را بہ ارتھ نمی برد کہ ہمچنان متعلق بہ مومیائی متوفی بود این نیاز دائمی بہ گسترش موتور محرک رشد بھی بند و بار امپراتوری بود پرستش خورشید ستون فقرات دین دولتی بود معبد کو ریکانچا در کوسکو بہ عنوان مرکز انرجی جہان عمل میکرد کا ازان خطوط خیالی بہ نام سکا خارج میشد کا صدہا مکان مقدس یا ہوا کا را در سراسر امپراتوری بہ ہم متصل میکرد ادارہ مذہبی شامل آکھیاس یا باکرگان خورشید زنانی بود کہ از کود کی بہ دلیل زیبائی وہ مہارت ہائشان برائے زندگی در معابد انتخاب شدہ بودند آنہا مسئول بافتن لباس ہائے ان کا وہ تہیہ چیچا نوشیدنی مقدس درت مورد استفادہ در تمام مراسم بودند برخی از آنہا ہمسران تھانویہ ان کا مشدند در حالی کہ برخی دیگر برائی ہمیشہ وقف خورشید میں ماندند مانویت انکاہا عمیقاً با پاچا ماما مادر زمین مرتبط بود قربانی ہا بخش اساسی دیدگاہ آنہا اس جہان برائے حفظ تو عادل کی ہانی بود اگرچہ بیشتر قربانی ہا شامل صدف ہائی دریائی اسپوندلوس کوکا چیچا یا لاما بود در لحظات بحران شدید مانند خشک سالی ہائے بزرگ یا مرگ یک اینکا کاپاکوچا انجام میشد ان قربانی آئینی کودکان و جوانانی بود کا بے دلیل کمال فیزیکی خود انتخاب میشدند آنہا بھی بلند ترین قلعہ آند مانند آتشفشان یویائی کو بردہ مشدند جائی کا پس از آرام شدن با چیچا بے خدایان کو ہا تحویل دادہ مشدند تا نگہبانان ابدی امپراتوری شوند تقابل مفہوم الحیاتی بود کا صلح اجتماعی را حفظ میکرد ان کا ضیافت ہائے بزرگی از غزا و نوشیدنی رادر میدان ہائے عمومی ہدیہ میداد و در عوض مردم با شادی در میتا کار میں کردند ان ایک سسٹم سخاوت اجباری بود ان کا نمیتوانست درخواست کارکند اگر قبلا ثابت نمی کرد کا یک پدر سخاوت مندست ان ارتباط عرفانی بین حاکم و زمین یکی از پائیدار ترین و مولد ترین جوامع تاریخ بشر را ایجاد کرد نبا ان حال این نظم مقدس کے ابدی بہ نظر میرسید در شرف فروپاشی بود گسترش بنہایت یک محدودیت داشت و قوانین پانا کہائے سلطنتی بزر جاہ طلبی و درگیری را کاشتند در حالی کا امپراتوری تحت فرمان ہوائنا کا پاک بہ اوج شقوہ خود میرسید نشانہ ہائے تاریکی در افق شروع بہ ظاہر شدن کردند بیماری ہائے ناشناختو و مردان ریشدار کہ اس دریا میں آمدند قلمرو چہار منطقہ در آستانہ مواجہ با دشوار ترین آزمون خود بود نہ علیہ خدایان بلکہ علیہ جاہ طلبی فرزندان خودش شکوہ تاوان تینسویو تحت سلطنت ہوائنا کا پاک سومین وحدت بخش بزرگ بھی اوج خود رسید در طول حکومت او امپراتوری تا سرزمین ہائے کلمبیائے قانونی گسترش یافت و قلمروی چنان وسیع را تثبیت کرد کے خود ان کا تصمیم گرفت بخش زیادی اس وقت خود را در شہر شمالی کیتو بگزراند
و آن را به نوعی پایتخت دوم تبدیل کند. با این حال درمیان این ثبات ظاهری سرنوشت امپراتوری به دلیل عواملی که هیچ فالگیر انکایی نمیتوانست پیش بینی کند شروع به انحراف کرد. در سالهای آخر زندگی او هواینا کاپاک گزارش های نگران کنند های دریافت کرد. یک بیماری عجیب که پوست را با تاول می پوشاند و باعث مرگ سریع و دردناک می شد استانهای شمالی را ویران می کرد. این آبله بود دشمنی نامری که توسط اروپایی ها آورده شده بود و بسیار سریعتر از خود فاتحان در آند گسترش میافت. فاجعه قلب قدرت را در سال 1527 درهم شکست زمانی که خود هواینا کاپاک و وارث تعیین شده او نینان کویوچی بر اثر این اپیدمی جان باختند. طبق قوانین انکاها جانشینی به طور سختگیرانو توسط حق اولویت ولادت تعیین نمیشد بلکه تاج و تخت باید به شایسته ترین پسر درمیان اشراف خون سلطنتی میرسید. در مرگ همزمان اینکا و جانشین او یک خلاق قدرت فاجعه بار ایجاد کرد که به زودی توسط دو تن از پسران او ادها شد. هواسکار که از حمایت اشراف سنتی کوسکو برخوردار بود و آتاهوالپا که از حمایت ارتش باتجر به شمال و درخشانترین جنرال های پدرش بهرو میں برد. آنچو به عنوان یک اختلاف سیاسی آغاز شد به سرعت به یک جنگ برادرکشی با ابعاد آخرالزمانی تبدیل شد. هواسکار در کوسکو تاج گذاری شد اما شخصیت نامنظم او و تلاش هایش برای مصادر زمین های مومیایی های سلطنتی پاناکاها برای تقویت قدرت خود دشمنی نخبگان کوسکو را برای او به ارمغان آورد. در همین حال آتاهوالپا اسکیتو ازدای احترام به برادرش خودداری کرد و استدلال میکرد که او وارث واقعی روح جنگجوی پدرش است. جنگ داخلی و شدتی بی سابقه و درآمد فوران کرد. برای چندین سال دو نیمه امپراتوری در نبردهای گسترده خون ریزی کردند. جادهایی که قبلا برای تجارت و ارتباطات استفاده میشدند اکنون ارتشهای متشکل از 10,000 سرباز مسلح به گرزهای سنگی و تبرهای برنزی را میدیدند که مصمم به نابودی هموطنان خود بودند. ترازو سرانجام پس از نبرد کوی پایپان در نزدیکی کوسکو به نفع آتاهوالپا چرخید. جنرال های او کویز و چالکوچیمار هواسکار را دستگیر کردند و پایتخت امپراتوری را تحت سرکوب وحشیانه قرار دادند. آتاهوالپا که احساس پیروزی میکرد راهپیمایی خود را از شمال به سمت کوسکو آغاز کرده تا به طور رسمی به عنوان ساپا اینکا تاج گذاری شد. در طول این سفر بود که در حالی که در حمامهای آب گرم کا خمار کا استراحت میکرد گزارش هایی در مورد حضور گروه کوچکی از مردان عجیب دریافت کرد که بر روی حیوانات غول پیکر حرکت میکردند و لباس هایی از فلز می پوشیدند که زیر نور خورشید می درخشید. آتاهوالپا که پس از پیروزی در بزرگترین جنگ تاریخ اینکاها اعتماد به نفس داشت این 168 خارجی را یک تهدید واقعی نمیدید بلکه یک کنجکاوی بود که باید بررسی میشد و احتمالاً قربانی میشد. با این حال امپراتوریایی که آتاهوالپا فکر میکرد متحد کرده است در واقع شکستو بود. جنگ داخلی نه تنها جمعیت را کاهش داده بود بلکه زیر ساختوها و اعتماد به اقتدار مرکزی را نیز از بین برده بود. بسیاری از مردمانی که توسط اینکاها فتح شده بودند خسته از یک کوسکو یا ترس از وحشیگری آتاهوالپا تازه‌واردان را فرصتی برای به دست آوردن استقلال خود دیدند. اسپانیایی ها به رهبری فرانسیسکو پیزارو با زیرکی شیطانی توانستند این ضعف را بخوانند. آنها خود را به عنوان آزادی بخش در برابر قبایل ناراضی معرفی کردند و متحدان کلیدی را به دست آوردند که تدارکات جنگجویان و راهنماها را برای آنها فراهم میکردند. نشانهایی که کشیشان برای سالها مشاهده کرده بودند کسوف دنبال هدارها که از آسمان عبور میکردند و برخورد راد و برق در معابد مقدس شروع به معنی پیدا کردند. جهان بینی آند بر اساس چرخه های تخریب و بازسازی به نام پاچاکوتی بود. برای بسیاری ورود این مردان ریشدار و جنگ بین برادران پایان یک چرخه کیهانی را نشان میداد. آتاهوالپا پذیرفت که در 16 نوامبر 1532 در میدان کا خمارکا با پیزارو ملاقات کند در حالی که هزاران نفر از سربازان غیر مسلح او به نشان صلح و برتری او را احاطه کرده بودند. آنچه در آن میدان رخ داد یک نبرد نبود بلکه یک کمین بود که مسیر تاریخ را تغییر داد. اینکا در یک لحظه هرج و مرج کامل دستگیر شد و با دستگیری او قلب و تاوانتینسویو از تپیدن باز ایستاد. بزرگترین امپراتوری امریکا تضعیف شده توسط ویروس و جنگ داخلی
در آستانہ مواجہ ہو باغروب نہائی خود تحت وزن یک باج طلا و خیانت یک دنیای جدید بود دستگیری آتاحوالپا در میدان کا خمر کا رویدادی بود که تمام منطقان زمان را بهی چالش کشید در عرض چند دقیقہ تعداد انگشت شماری از ماجراجویان اسپانیایی با استفادہ از سلاحهای گرم و اسب حیواناتی کے انکاها ہرگز ندیدہ بودند سر یک امپراتوری راکہ دارای ارتشائی متشکل از 100,000 نفر بود از ہم جدہ کردند آتاحوالپا از اسارت خود بسرعت فهمید که تنها چیزی که این خارجی ها را به حرکت درمی آورد آتش سیری ناپذیر برای فلزات گرانبها است در تلاشی مذبوحانو برای خرید آزادی خود و به دست آوردن زمان برای سازماندهی مجدد جنرال هایش افسانه‌های ترین باج تاریخ بشر را پیشنهاد داد پر کردن و تعقیب طول حدود 7 متر در عرض 5 متر با طلای خالص تا جایی که دست بلند شده او میرسید و دو برابر همان اتاق با نقره برای ماهها شبقه های قاپاک نیان زیر وزن کاروان های که گنجینه های را از مقدسترین معابد امپراتوری می آوردند می لرزیدند و ورقه های طلا از دیوار های کوریکانچا مجسمه های باغ های جادوی و ظروف مومیایی های سلطنتی در کاخمار کا انباشته میشدند آثار هنری بیشماری کے قرنها کی ہنشناسی آندرا نشان میدادند ذوب شدند تا به شمش تبدیل شوند با این حال پرداخت باج آزادی رابحی ارمغان نیاورد پیزارو اس طرز حمله و گسترده جنرال های آتاحوالپا کا هنوز بر شمال تسلط داشتند تصمیم گرفت از شر ان کا خلاص شد در جوئے 1530 آتاحوالپا به اتهام برادرکشی و شورش اعدام شد با مرگ او نظم کی ہانی توان 300 به طور کامل فرو ریخت پسر خورشید به دست مردانی کا به الوحیت کو احترام نمی گذاشتند مرد و بود سپس اسپانیایی ها به سمت کوسکو پایتخت مقدس راہ پیمائی کردند باوجود مقاومت قهرمانان جنرال های مانند کویز برتری ٹیکنالوجی کی ذرهای فولادی و شمشیرهای تولدو به اضافه حمایت گسترده هزاران بومی دشمن اینکاها مانند کاناریس و هوانکاس به اروپایی ها اجازه داد تا در نوامبر 1533 وارد ناف جهان شوند معابد غارت شدند و مومیایی های امپراتوران قدیمی که برای نسلها به عنوان خدایان مورد احترام بودند خود که حرمت و پنهان شدند پیزارو یک اینکای دست نشانده مانکو اینکا را نصب کرد با این باور که میتواند از طریق او حکومت کند اما مانکو اینکا به زودی فهمید که اسپانیایی ها نه خدا و نه آزادی بخش هستند بلکه فاتحانی هستند که به دنبال ریشهکن کردن فرهنگ او هستند در سال 1536 مانکو اینکا موفق به فرار شد و بزرگترین شورش تاریخ استعماری را سازماندهی کرد او شهر کوسکو رابا بیش از 100,000 جنگجو محاصر ہو کرد سقفهای کاهی را سوزاند تا اسپانیایی ها را خفو کند و قلاه ساکسایوامان را باز پس گرفت برای لحظه های به نظر میرسید که امپراتوری از خاکسترهای خود دوباره متولد خواهد شد با این حال ورود نیروهای کمکی اسپانیایی و آغاز فصل کاشت که سربازان دهقان را مجبور کرد برای جلوگیری از قحطی به زمینهای خود بازگردند مانکو انکا را مجبور به عقبنشینی کرد او به جنگل های انبوه ویلکابامبا پناہ برد و یک دولت نیوائن کا تأسیس کرد کے تقریباً 40 سال مقاومت میکرد و سنتہا کویپوها و پرستش خورشید را دور از دسترس صلیب و شمشیر زندہ نگه داشت مقاومت نهایی در سال 1570 و دو به پایان رسید زمانی کے آخرین انکای ویلکابامبا توپاک آمارو اول توسط نیروهای نائب السلطنه فرانسیسکو د تولدو دستگیر شد او بهی کوسکو برده شد و در میدان اصلی در مقابل جمعیتی اس بومیان کا با بیقراری برای مرگ آخرین امید خودگریہ میں کردند سر بریدہ شد با اعدام او سلسلو سلطنتی فرزندان خورشید بہطور رسمی قطع شد ادارو استعماری برای پاک کردن ہرگونو اتری اس قدرت ان کا اجلو کرد و معابد رابا کلیساها و آندنها رابا مزارع جایگزین کرد با این وجود امپراتوری به طور کامل نمرد دردی ان ای و حافظه مردم آند غوطهور شد میراث این کہا یکی از قدرتمندترین میراث های جهان است زبان کچوا هنوز توسط میلیون ها نفر از اکوادور تا ارجنتین صحبت می شد تکنیک های کشت در تراسها هنوز جوامع کامل را در دور افتاده ترین درها تغذیه میکند و فلسفه آینی یا تقابل همچنان چسب اجتماعی آند است ماچو پیچو که در سال 1911 برای جهان خارج دوباره کشف شد امروز به عنوان نمادی از مقاومت تمدنی ایستاده است که بدون دانستن چرخ یا نوشتار اروپایی
موفق شد یک بہشت سنگی در ابرہا بسازد تاریخ امپراتوری ان کا یاداوری است کا عظمت یک قوم با طلائے آن سنجیدہ نمیشود بلکہ با توانائی آن در ہماہنگ کردن جہتل بھی انسانی با روح مقدس زمین سنجیدہ میشود لائق کنید سابسکرائب کنید و بے اشتراک بگزارید تا دفعہ بعد